حرف مردم بی خیال بابا، اینا به هوای بارونی میگن خراب. هیچ کس نمیدونه تو شباتو چجوری صبح میکنی، پس حرف مردم برات مهم نباشه، به مسیرت ادامه بده. از یه جایی به بعد تنها چیزی که کنار آدمان نگهت میداره اعتماد و آرامشه، چون دیگه گوشت از حرفای قشنگ پره. میگم دیر یا زود میشی شبیه قضاوت‌های اشتباهی که راجع به مردم و رفیقات و دوریات کرد. نوبت تو هم میشه. میدونید بزرگترین اشتباه ما آدم ها چیه؟ اینه که فکر میکنیم همه مثل خودمونن، ولی اینجوری نیست. حرف مردم بی خیال بابا، اینا به هوای بارونی میگن خراب.